سلام به همگی، امیدوارم حالتون خوب باشه. من سپهر وطنیان هستم. امروز اومدم این آموزش رو بدم که چطوری این کولت زیبا یعنی 50GS یا همون 50GS رو بگیرین. خب این کولت ممکنه برای بعضی قفل باشه، قبلا مأموریت داشت برای سیزن قبل، اما الان این کولت نسبتاً ساده تر شده. شما فقط باید با یکی از این تفنگا 30 تا انمی رو هدشات کنین و این چیزایی که میذارم برای این پیستولا بهترینشن. یعنی شما باید پیستول تفنگ G358 رو انتخاب کنین و این اتچمنت هایی که الان دارم میذارم رو بذارید. خب ما میگیم ردات اسلایت 2 میذاریم، بارل G375 پینگ میذاریم. این خیلی مهمه که ما تو شاپینگ پاور ریلود بذاریم که دمیج میره به 102 و اینطوری خیلی تفنگ قوی میشه. بخشی اونجا اشتباه گفتم، بارل G358 بوینگ بود احتمالا و ما اینجا مازل نمیخواد، لانگ بود. اینجا ما RTK میذاریم، لیزر 1 MW میذاریم و الان آماده است. ما اگه این رو بذاریم میتونیم خیلی بهتر هدشات کنیم. الان تفنگ خوبیش چیه؟ پرک آکیمبو داره، یعنی شما میتونید تفنگ رو دوتایی کنید که من مطمئن باشین همین الان میرم و تستش میکنم و بهتون میگم مثلا چطوریه تفنگش. پس الان با من همراه باشید تا بریم که تست کنیم. خب اومد، خدا رو شکر. اگر بیاد که ممنونم، خیلی ممنون. اومد. بذاریم روی کولت. خب آماده این 3 2 1 بریم که رفتیم. من تشنه خونم. بیاین این از تو این از تو مال من بود. این از تو این از تو این از ای بابا ریلود. خب کشتش. واسط کجایی؟ چرا شما همگی میکشی؟ مال منه. چوش با ایکو کشت. پس اینجا ایکو داریم. عجیبا غریبا. این از تو چرا نمیزنه؟ الان ببینید احساس میکنم یه ذره شلوغ میزنه، یعنی زیادم نزدیک زیادم دور باشید. ای بابا شما اگه زیادم دور باشید بعضی اوقات یعنی بگیر نگیر داره، میزنین میشه، نمیزنینم بعضی اوقات نمیشه، تازه اونقدرم نزدیک شه. این از تو. ای بابا از هر طرف میزنم، یکی از اون طرف میزنه. ای بابا چه بدبختی. یا این از تو. بابا مال من بود. این از تو. اصلا خود شد. خیلی تیر کم داره با اینکه 2 تا، ولی بازم الان اینقدرم نزدیک باشم خوب نمیزنه. الان این از تو. بابا چرا از اون ور میاد؟ خدا من میتونم این کولت رو بده تمام پیستول رو بهترین کولت در نظر بگیرم تنهاش، بخاطر اینکه واقعا این از تو، بخاطر اینکه واقعا خیلی تفنگ خوبیه، خیلی دقت خوبی داره، تازه مثل افتیرم نیست اونقدر، خیلی واقعا خوبه به نسبت پیستولا و تفنگای دیگه. خدا دیوانم کردن. شاتکان میگم چرا پس اینا با یه چی میگم. این با چی زده؟ با چاپر. انقدر من از چاپر بدم میاد. بریم. ببینید اینجایی که مثلا بعضی اوقات بگیر نگیر داره. ولی خوبیش اینه که تنها پرک آکیمبویه که خیلی باحاله. یعنی من بین تمام پرکای آکیمبو که یکیش فقط پرک فنکه، این با اینکه بازم یکم دوره خوبیش اینه که بگیر نگیر داره، یعنی میتونیم با چیزای دورم بزنیم. هلیکوپتر رو بزن.
بلش بابا. بیایم اینو نابود کنیم. سیجوگان نابود شو. آها این از تو نابود شد. ای بابا چوپر لعنتی. هلیکوپتر بودو. این از تو. ای وای آتش گرفتم. حالا یادم رفت اینا کوکتل مولوتوف بذارم. ای بابا باید دفعه بعدی کوکتل مولوتوف بذارم حتما. بزن بابا. ببینید الان با اینکه نزدیکم ولی هنوزم یه بگیر نگیر خاصی داره. خیلی ممنون. اصلا نگوش من حرفمو بزنم. بریم. از کجا اومد بابا؟ من این شاتکانی ها رو آخر میکشم به صورت 70 روش سامورایی. اصلا من خود کردم. خدا این که امپرور اومد داره. این از تو. میخواستی کوکتل مولوتوف بندازی ناز بدن. همین اکو بود تفنگش کشتمش. ای بابا وقتی که در حس چیزی یهو باید ریلود کنی. چقدر مزخرف واقعا این اسم مستره. نستو بابا چرا نمیزنه؟ گفتم منو با که نزدیکه ولی بگیر نگیر داره. ولی خب بازم تفنگ نسبتا خوبی ها. بین تمام پیستولای تنها تفنگ غیر از این که من الان تفنگ اپیک ماما نوئل رو دارم که پیستولش البته که روی گردونه هم افتاد به من. وای صبح خورد شد. میخوام این دفعه احسا انقدر خوب شده که میخوام همه اینا رو یک جا بفرستم پیش. این از تو. ای وای بابا چه دستم بخوره رومون لعنتی. من بوم نمیخواستم دستم بخوره روی این چه سامورایی. نه این از تو اینه. بیا این از تو. ای بابا 4 تا حمله کردم. بابا چه بردشه؟ یعنی رفتی در دل دشمن باید همینطوری بزنی یا لعنتی. ای ولی من شات کنی هم زدم شدم. واسه ای تفنگ مزخرف آتشی دستم میخوره. من باید این لعنتی ها رو جا به جا کنم. بعد چند وقتی که از این واو سامورایی بودنم رو ببینیم. بعد چند وقتی مطمئن باشیم میرم داخل پیسی کار میکنم. ای بیا دیگه از تو. بیا دیگه. گیر کردم یه لحظه. از تو. خب کسی که نیه. این از تو. ای بابا با وار ماشین زد. لعنت بهش. خب بودو که کار خیلی زیاد دارم. خیلی ممنون. اصلا من واقعا موندم این مردن این دوستای ما یا نه. مردن اصابم خورد شد بابا. لعنت بهتان. این از تو. این از ای بابا بدارم. این از تو. وای الان دقیقا قشنگ نگاه کردین که من نشونم بگیریم بازم یک حالت بگیر نگیر داره ولی خب خیلی بال. این از تو. ای تریپل کیل. این از تو. این از این 4 تا یه هدشات. نه سب کن ریلود کنم. آخرش لعنت بهتون. من میخواستم بگوشم شد. ای بابا خدا. بودو این از تو. این لعنتی چقدر من از بدم میاد. اصلا نمیذارن حرف بزنیم. به خدا نمیذارن حرف بزنیم. واسه گردونه جدید اومده. اگر تونستم براتون میزنم. البته خب حمایت نیست فعلا و من دستم به جایی بند نیست که بتونم براتون بزنم. اگه حمایت کنیم با حمایت شما من میتونم بزنم گردونه ها رو. این از تو. کوکتل مولوتوف نه برای ما نبود. برای یعنی دیگه دوست ما بود.
کسی نیست چرا؟ توی دالی این از تو. ببینید الان چرا من میزنم نمیزنه؟ دقیقا پشت پا جلو بود، پاش دقیقا جلو چشا بود، خیلی نزدیک بود، بازم نمیزنه. با اینکه یعنی فاصله نه اونقدر دور و نه اونقدر نزدیک بگیر نگیره، یعنی اگه خیلی هم نزدیک باشه وای خدایی حداقل اولترا کیل که بکنیم. کسی دیگه نیست. این از تو. 4 تا یکی دیگه لازمه 5 تا یکی دیگه 6 تا 8 تا 7 تا بود، 7 تا شده. حیف شد، من یک بار اولترا کیل داشتم، ولی کاش میخواستم 2 تا بشه. ای بابا خداین، اون بره، بزن. میبینید شیبنت همطوری مثل 1000 تو. خب دیگه داره بازی هم تمام میشه. این مردن واقعا دوستای ما. این از تو، اینم از تو، تمام. خب از نظر من تفنگ خیلی خوبیه، واقعا تفنگ خوبیه برای این